تصور کن در دل یک شهر کوچک به نام غزنه، یک غلام ترک‌تبار از دل هیچ قدرتی ساخت که نه فقط ایران بلکه تا قلب هند و مرزهای چین رو لرزوند. محمود غزنوی کی بود؟ چطور تونست از جایگاه یک برده به یکی از قدرتمندترین سلاطین مسلمان تاریخ تبدیل بشه؟ این داستان سلسله‌ای که با شمشیر، طلا و دین تاریخ رو نوشت. سلام دوستان، خوش آمدین به راف پادکست. من طاهر سیفی هستم و توی این اپیزود میپردازیم به داستان سلسله غزنویان، از لثه به قدرت رسیدن تا فروپاشی. اگر به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستین لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم فعال کنید تا از ویدیوهای جدید ما باخبر بشید. یه روزی توی دل آسیای مرکزی تو دشتایی که باد سرد از کوههای پامیر می‌وزید، پسر بچه‌ای ترک‌تبار به دنیا آمد. اسمش رو گذاشتن سبکتکین. یه اسم ترکی که معنیش چیز شبیه بدلیل و فرمانبر میشد. یه جا بند نمی‌شدن، دلشون با اسب و تیر و شمشیر خوش بود، ولی روزگار همیشه بازی‌هایی داره که هیچ کس نمیتونه حدسش بزنه. سبکتکین وقتی هنوز جوان بود توی یورش از طرف سامانی‌ها اسیر شد. آوردنش بخارا و مثل خیلی از جوانای ترک اون دوران شد یک غلام نظامی. غلام، آره، ولی از اون غلامایی که تو پادگان تربیت میشن برای جنگ، نه کار خونه و خدمتکاری. اون موقع خراسان فقط یه شهر نبود، یه دنیای بزرگ بود. از نیشابور و مرو بگیر تا بلخ و هرات، هر شهر یه ماجرا، یه دنیا فرهنگ، یه مشت آدم اهل علم و قلم. ولی تو دل این همه علم و فرهنگ قدرت هم حرف اول رو می‌زد. و قدرت دست سامانیا بود. یه دودمان ایرانی نژاد که پایگاهشون تو بخارا بود و خودشون رو حامی دین و دانش می‌دونستن. تو دربار سامانی صدها غلام و ترک حضور داشتن که توی مدرسه نظامی تعلیم می‌دیدن. بعضیشون به مرور زمان مقام می‌گرفتن. سبکتکین هم از همونا بود. از همون روزای اول نشون داد که با بقیه فرق داره. باهوش بود و شمشیرزن قهاری بود. و مهمتر از همه وفادار بود. یکی از فرمانده‌های بزرگ سامانی مردی بود به نام آلپتکین. یه جنگاور کهنه‌کار که توی جنگ‌های زیادی حضور داشته. وقتی آلپتکین دید این پسر ترک چقدر باهوشه، ازش خوشش اومد و کم کم بهش اعتماد کرد. بینشون یه رابطه استاد شاگردی شکل گرفت. اما روزگار یه بازی عجیبی براشون تدارک دیده بود. آلپتکین یه روز تصمیم گرفت از سامانی‌ها دل بکنه. نه به خاطر خیانت، به خاطر اینکه توی دربار سامانی بهش بی‌احترامی شد. اونم راه افتاد و با گروهی از غلامان و سربازان راهی شهر شد تا خودش پادشاه بشه. آلپتکین و همراهش به شهری رسیدن به نام غزنه یا غزنین. تو دل افغانستان امروزی، شهری که اون موقع یه جورایی مرز بین هند و خراسان بود. یه شهر استراتژیک و پر از موقعیت. اونجا رو تصرف کردن و آلپتکین شد امیر غزنه. سبکتکین هم همراهش بود. سالها با وفاداری در کنارش بود. جنگیدن، حکومتداری رو یاد گرفت. بعد از یکی دو جانشین ضعیف نوبت رسید به سبکتکین. بله، اون غلام سابق حالا شده بود امیر غزنه. حالا دیگه داستان عوض شده بود. سبکتکین خودش شاه شده بود. یه حاکم نیمه مستقل. هنوز اسم زیر نظر سامانیا بودن، ولی عملاً هر کاری دلشون می‌خواست می‌کردن. اونا با دقت و هوشمندی شروع کردن به گسترش قلمرو. به شرق هند نظر داشت. به شمال خراسان چنگ انداخت و حتی بعضی شهرهای مهم رو فتح کرد. اما چیزی که سبکتکین رو خواست می‌کرد فقط شمشیر نبود. اون باهوش بود و می‌دونست چطور بین اقوام مختلف تعادل رو برقرار کنه. ترک، فارس، عرب، هندو همه رو توی دستگاه خودش جا داده بود. دین اسلام رو هم جدی گرفته بود و خودش رو مدافع اهل سنت می‌دونست. جالبه بدونی سبکتکین با اینکه قدرت گرفته بود هنوز به سامانی‌ها احترام می‌ذاشت. می‌خواست مشروعیت خودش رو حفظ کنه. اما وقتی سامانی‌ها ضعیف شدن و مشکلات داخلی بالا گرفت، سبکتکین کم کم استقلال بیشتری پیدا کرد. البته نه با اعلام رسمی، بلکه با کار عملی. در کنار همه این داستان‌های سبکتکین یه پسر داشت به اسم محمود. جوان باهوش و جنگجو بود. از همون کوچیکی آموزش دیده بود و توی میدان نبرد بود. معلوم بود که قراره از پدرش هم یه سر و گردن بالاتر باشه، اما تا اون زمان سبکتکین هنوز سرپا بود. وقتی سبکتکین در سال 997 میلادی مرد، کسی فکر نمی‌کرد که این مرگ آغاز یه امپراتوری بزرگ باشه. چون بعد از اون پسری که بزرگ شده بود تو سایه پدر، حالا قرار بود خودش بشه سایه خدا بر زمین. اون پسر کسی نبود جز محمود غزنوی، مردی که قرار اسم غزنه رو بندازه وسط تاریخ ایران و افغانستان و هند. وقتی پدرش سبکتکین از دنیا رفت، محمود انگار از قبل آماده بود. نه فقط آماده گرفتن قدرت، بلکه آماده ساختن یه امپراتوری. محمود برخلاف پدرش اصلا غلامزاده یا بی سابقه نبود. اون توی قصر بین فرمانده‌ها و مشاورها و کتابخونه‌ها بزرگ شده بود. از همون اول یه چیزی تو نگاهش بود. یه جاه طلبی بی‌رحمانه، یه میل به تسلط، یه آتش برای فتح. اما یه مشکل کوچیک سر راهش بود، برادرش محمد. سبکتکین قبل از مرگش به جای محمود پسر کوچیکترش محمد رو به عنوان جانشینش انتخاب کرد. احتمالاً به خاطر دلایلی مثل نرمخویی یا شاید هم نفوذ اطرافیان. اما محمود که اهل کوتاه آمدن نبود، شروع کرد به تدارکات یه شورش حساب شدن. تو همون ماهه اول با کمک نیروهای وفادار به خودش از خراسان سیستان محمد رو شکست داد و خودش شاه غزنه شد. این اولین حرکت بزرگش بود. یک کودتای موفق برادرانه. اینجوری وارد صحنه شد با شمشیر. و این تازه اول کار بود. محمود فقط دنبال پادشاهی کوچیک پدرش نبود. نه، اون نگاهش به شرق و جنوب بود.
به هند، سرزمینی که اون زمان پر از طلا و بت و ثروت و شاهزاده‌نشین‌های رنگارنگ بود. ولی محمود چیز خوب بلد بود، ترکیب دین و شمشیر. توی هر لشکرکشی به هند اسم اسلام رو می‌کشید وسط. میگفت دارالحربه و باید فتح بشه. یه جوری شبیه جنگ‌های صلیبی بود، ولی از شب به غرب. این شعار مذهبی هم مردم رو باهاش همراه می‌کرد، هم راه رو برای مشروعیت فتوحات باز می‌کرد. البته خودش هم خوب می‌دونست که غنیمت‌ها چقدر مهمتر از شعارن. اولین حمله بزرگش به هند تو سال 1000 میلادی بود، یعنی 2 سال بعد از به قدرت رسیدن. شهرهایی مثل پیشاور و بند هدف قرار گرفتن. معابد بتپرستان رو غارت کردن و کلی طلا و نقره و جواهرات رو آوردن و هزاران اسیر رو به عنوان برده. اسم محمود توی کل منطقه پیچید، هم به عنوان یه قهرمان اسلامی، هم به عنوان یه فرمانده بیرحم. حتی خلیفه عباسی هم بهش لقب داد، یمین الدوله، یعنی دست راست دولت، و بعدتر هم امین الملت. محمود کم کم داشت خودش رو به عنوان یه قدرت جهانی جا مینداخت. فکر نکن که محمود یه بار به هند حمله کرد و برگشت. نه، این بشر تا 17 بار به هند لشکر کشید. از شهرهای شمال غربی مثل لاهور تا مرکز هند مثل سومنات، همه جا زیر چکمه‌های ارتشش بود. معبد معروف سومنات که یکی از مقدس‌ترین مکان‌های هندوهای بود، توسط محمود ویران شد و گنجینه افسانه‌ای اونجا به خزانه برده شد. میگن شمشیری که فردوسی تو شاهنامه ازش حرف میزنه رو محمود از همونجا آورده بود. محمود بعد از هر فتح طلاها، برده‌ها و آثار هنری رو میفرستاد به غزنه. شهر غزنه کم کم تبدیل شد به یه پایتخت طلایی. قصرهایی ساخته شد که توش از هند سنگ مرمر آورده بودن. شهر پر شده بود از شاعرها، فیلسوفا و دانشمندا. اینجا یه تضاد جالب تو شخصیت محمود است که شهرها رو غارت می‌کرد. از یه طرف هم عاشق علم و ادب بود. توی دربارش آدمایی مثل بیرونی و آنصاری و البته فردوسی بودن. بیرونی دانشمند بزرگ ایرانی هم همراه ارتش محمود به هند رفت و کلی کتاب درباره فرهنگ هند نوشت. تا قرن‌ها بعد از اون اروپایی‌ها هند رو از دریچه نوشته‌های بیرونی می‌شناختن. ولی داستان محمود و فردوسی یک قصه خاصیه. فردوسی شاعر بزرگ توس شاهنامه رو با هزار امید برای محمود فرستاد. می‌خواست هم نام شاهان ایران رو زنده کنه، هم شاید جایزه بگیره. ولی محمود وقتی فهمید تو شاهنامه خبری از ستایش خودش نیست و پر از داستان پادشاه‌های پیش از اسلامه، دلخور شد. به جای هزاران سکه طلا فقط چند سکه نقره برای فردوسی فرستاد. و این شد یه دلشکستگی تاریخی. فردوسی شاهنامه‌اش رو با این بیت معروف تمام کرد. بسی رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی، و به تلخی از دنیا رفت. اما محمود راه خودش رو رفت. اون به دنبال تاریخ نبود، به دنبال جاودانگی تو قدرت بود، نه توی شعر. توی خراسان و مامولنر هم با باقی مونده‌های سامانی‌ها، قرمطیان و ترک‌های دیگه درگیر بود. قلمرو غزنویان حالا از خوارزم تا سند و از خجند تا دریای عمان کشیده شده بود. غزنویان تبدیل شده بودند به یکی از قدرتمندترین امپراتوری‌های زمان خودشون، ولی محمود داشت پیر می‌شد و با مرگش دوباره بازی قدرت شروع شد. وقتی محمود در سال 1030 میلادی مرد، همه فهمیدن که این فقط مرگ یه پادشاه نیست، مرگ یه عصره. دوره‌ای که با شمشیر و ایمان و طلا و خون و شعر و خشم ساخته شده بود. پادشاه بعدی کیه؟ مسعود، پسر ارشدش. ولی آیا میتونه پا جای پدر بذاره؟ اگه یه روز توی قرن پنجم هجری سر از غزنه در میآوردی، شاید باورت نمیشد که توی یه شهر وسط کوههای افغانستان انقدر طلا، کتاب، معمار، شاعر، دانشمند و سرباز ببینی. اون موقع غزنه فقط یه پایتخت نظامی نبود، شده بود نماد یه امپراتوری کامل. یه جای عجیب که بوی شمشیر میومد و صدای شعر بلند بود. این وسط یه مرد همه چیز رو کنترل میکرد، محمود غزنوی. محمود همونطور که گفتیم بیکار نمی‌نشست. ارتش غزنوی همیشه در حال حرکت بود، فقط برای تسخیر هند. نه فقط برای تسخیر هند، بلکه برای حفظ نظم تو خراسان، سیستان، گرگان و ماوردنر. بعد از مرگ محمود تو سال 1030 میلادی، پسرش ارشدش مسعود غزنوی به قدرت رسید. البته نه بدون دردسر. برادر کوچکترش محمد هم ادعای سلطنت کرد، ولی این بار هم مثل دفعه قبل، مثل ماجرای خود محمود، زور شمشیر تعیین کرد که یکی شاه بشه. مسعود برنده این دعوا شد، ولی برعکس پدرش نه اون جذبه کاریزماتیک رو داشت، نه اون مغز استراتژیک و سیاست‌باز. حالا اومده بود سر یه میز بزرگ با یه پادشاهی وسیع ولی صندلی رقبت می‌زد. دولت غزنویان یه دستگاه منظم بود، تقریبا شبیه حکومت‌های بزرگ ایرانی مثل ساسانی‌ها یا حتی بعدها صفوی‌ها. همه چیز تقسیم بندی شده بود. دولت مرکزی غزنویان یه دیوان داشت. دیوان یعنی دستگاه اداری. اینجا وزرای مختلف بودن: وزیر مالیات، وزیر جنگ، وزیر دیوان رسائل و کلی وزیر دیگه. وزرا معمولا از میان ایرانی‌ها انتخاب می‌شدن، چون هم باسواد بودن، هم با سیستم اداری ساسانی آشنا بودن. خیلی از اینا تو مدارس نیشابور و بلخ تحصیل کرده بودن. قضاوت هم مذهبی بود، هم عرفی. قاضی القضات رو معمولا از بین علمای اهل سنت انتخاب می‌کردن. حکمای قضایی گاهی با فقه اسلامی صادر می‌شد و گاهی هم طبق عرف منطقه. گاهی هم البته با چماق. ارتش غزنوی اساساً از غلامان ترک تشکیل شده بود و همون هایی که محمود خودش یکی از اونها بود. حالا تبدیل شده بودن به نیروی اصلی قدرت، سربازهای حرفه‌ای آموزش دیده، بیرحم و البته وفادار به سلطان.
تو ارتش غزنویان همه چیز طبق مقررات بود. هر سرباز سهمی از غنیمت داشت. هر فتحی جشن برای سپاه بود. تو تاریخ‌ها کمتر به حال مردم معمولی پرداخته میشه، ولی بذار یه تصویر واقعی تر بدیم. دهقان‌ها زمین رو می‌کاشتن، مالیات میدادن و امید داشتن که سپاه بیاد و غارت نکنه. بازاری‌ها بازرگانی می‌کردن، مخصوصا در مسیرهای هند به خراسان. طلا، برده، ادویه و فرش می‌چرخید. علما و طلبه‌ها تو مدارس دینی درس می‌خوندن. برده‌ها هم حضور پررنگی داشتن، مخصوصا برده‌های جنگی که از هند آورده شده بودن. مذهب رسمی دولت اهل سنت حنفی بود، ولی تو مناطق مختلف شیعیان و اسماعیلیان هم زندگی می‌کردن. بعضی وقتا تحت فشار بودن، بعضی وقتا راحت‌تر. اینجا این نکته جالبه، با اینکه مذهب رسمی اهل سنت بود و زبان دین عربی، ولی زبان دولت و دیوان فارسی دری بود. و همین یکی از خدمات بزرگ غزنویان به فرهنگ ایرانی شد. محمود و مسعود هر دو دربارشون رو با شعارهای فارسی زبان پر کرده بودن. اینا باعث شدن که فارسی به جای اینکه تو گوشه خراسان رو بمونه، بیاد وسط میدان، رسمی بشه و حتی به هند بره. همین امپراتوری غزنوی بود که فارسی رو کشوند به جنوب هندوکش و اینطوری فارسی به مرور تبدیل شد به زبان ادب تو شبه قاره. مالیات گرفتن تو دولت غزنوی یه هنر بود، چون غنیمت از هند همیشه نمیرسید، باید از مردم داخل مالیات میگرفتن. این هم شامل قشر کشاورزی، جزیه برای غیر مسلمانان، مالیات تجارت و بازار، مالیات ویژه در زمان جنگ. البته خب بعضی حاکم‌ها زیاده‌روی می‌کردن و مردم رو فشار می‌آوردن. گاهی هم شورش‌هایی رخ میداد. مسعود وقتی به تخت نشست همه اون دستگاه بزرگ اداری و نظامی دستش بود، ولی نتونست مثل پدرش کنترلش کنه. سیاست خارجیش ضعیف بود، با وزرا اختلاف داشت و بدتر از همه یه دشمن جدی پشت در خراسان بود، سلجوقیان. اینا ترکایی بودن که تازه داشتن از مغول‌نهر میومدن پایین. جوون، قوی، تازه نفس و بیرن. فرماندهشون کی بود؟ طغرل. تو ظاهر دستگاه غزنوی هنوز پابرجا بود. دیوارنا کار میکردن، لشکر تو میدان بود و شعر تو دربار خونده میشد. ولی تو عمق ماجرا شکاف‌ها داشت بزرگ میشد. دیگه خبری از اون کاریزمای محمود نبود. مرگ محمود مثل تمام شدن یه فیلم پرهیجان بود، ولی بلافاصله فیلم بعدی شروع شد. درام خانوادگی، توطئه، جنگ داخلی و دشمنان خارجی. غزنویان از یه امپراتوری فاتح کم کم تبدیل میشن به یه دولت زخمی. وقتی محمود مرد، طبق وصیتش پسر کوچیک‌ترش یعنی محمد باید بنشست روی تخت. محمد برخلاف پدر و برادرش نه جنگجو بود نه سیاستمدار. بیشتر یه آدم گوشه‌گیر و کم زبان بود. و اما برادر بزرگترش مسعود اون گوشه نشسته بود و منتظر فرصتی بود تا تاج رو بکشه سر خودش. اون سالها فرماندار ری همدان و آذربایجان بود و ارتش داشت. وقتی دید تاج بر سر محمد رسیده، سریع دست به کار شد. توی نبرد داخلی محمد شکست خورد و دستگیر شد و کورش کردن. مسعود حالا شاه شد، ولی شروع این شاهی شبیه لکه خونی بود روی پرچم. مسعود هم زور داشت هم ارتش، ولی یه چیزی کم داشت، درایت. پدرش محمود هر کاری میکرد یه نقشه پشتش بود، ولی مسعود نه بلد بود متحد نگه داره، نه با وزیر و سپهسالارهاش درست رفتار کنه. همین شد که کم کم توی دربارش دو دستگی پیش اومد. یکی میگفت حمله کن، یکی میگفت صبر کن. خودش هم وسط گیج شده بود. در همون دوران یه قبیله ترک نژاد به اسم سلجوقیان داشت از شمال شرق ایران وارد منطقه میشد. یه قوم جنگجو، سوارکارای حرفه‌ای، بیرن و تشنه زمین و قدرت. سرکردهشون طغرل بود، یه مرد بلندپرواز. این سلجوقیان مثل موج در حال نزدیک شدن بودن. قبایل ترکمنی که تا دیروز مزدور بودن، حالا خودشون می‌خواستن ارباب شن. و بدتر اینکه مردم خراسان از دست مالیات‌ها و زورگویی‌های دولت غزنوی خسته شده بودن. خاص سلجوقیان براشون مثل یه ناجی بودن. مسعود وقتی دید قضیه جدیه، یه ارتش بزرگ جمع کرد. از سراسر قلمروش لشکر فراخوند. شاید فکر می‌کرد مثل پدرش میتونه با جنگ همه چی رو جمع کنه. سال 1040 میلادی ارتش غزنوی و سلجوقی تو منطقه به اسم دندانقان به هم خوردن. جنگ به ظاهر به نفع غزنویان شروع شد، چون که ارتش بزرگتری داشتن، ولی در دل شب بخشی از سپاه غزنوی فرار کرد. خیلی‌ها خیانت کردن، بعضی فرمانده‌ها به سلجوقی‌ها پیوستن. و این شد که مسعود با خاک یکسان شد، ارتشش نابود شد. خودش فرار کرد و کل خراسان به دست سلجوقی‌ها افتاد. بعد از شکست دندانقان، مسعود عقب نشینی کرد، رفت به هند تا شاید اونجا ارتش تازه‌ای بسازه. ولی دربار خودش هم دیگه پاشو برید. وزیران و سردارانش علیهش توطئه کردن، پسرش رو آوردن و گفتن حالا تو شاه شو. مسعود رو دستگیر کردن، تبعید کردن و در نهایت توی حمام خفش کردن. یه پایان تخت برای مردی که روزی امپراتور بود. بعد از مرگ مسعود دوباره محمود کور رو آوردن، گذاشتن سر تخت، ولی اون فقط اسم شاه رو داشت. دیگه عملاً شاهی تو دستش نبود. هر گوشه‌ای از امپراتوری یه فرماندار جدا داشت که هر طوری دلش می‌خواست حکومت می‌کرد. و همون موقع بود که غوری‌ها، سلجوقیان و شورشی‌های محلی هر کدوم یه تیکه از بدن امپراتوری غزنوی رو می‌جویدن. حالا همه چیز دیگه تغییر کرده بود. امپراتوری که روزگاری تا خوارزم و سند کشیده شده بود، حالا فقط چند شهر تو افغانستان و پاکستان امروزی داشت. نه دیگه شاعرای بزرگ میموندن، نه ارتش قدرتمند، نه دیوان پرقدرت. همه چیز توی زوال بود. شکست دندانقان یه ضربه روحی هم بود، نه فقط نظامی، همون جور که توی لحظه با یه سیلی محکم از خواب میپری. غزنویان هم از اوج قدرت پرت شدن وسط واقعیت. دیگه اون شاه پیروز، اون دربار درخشان، غنیمت‌های طلایی هند همه شدن خاطره.
سلجوقیان مثل یه سیل افتاده بودن سمت غرب، نه به سبک لشکرهای کلاسیک، نه با اردوگاه‌های سنگین یا بارگاه‌های مجلل. اونا سریع، سبک و بیرحم بودن، مثل شبح از دل بیابون‌های آسیای مرکزی اومده بودن و یکی یکی دروازه‌های شهرهای بزرگ رو باز می‌کردن، یا بهتر بگیم میشکستن. غزنویان، یه پادشاهی از نفس افتاده، پر از خیانت‌های درونی، وزیرهای دو زباله و فرمانده‌هایی که بیشتر دنبال سهم بودن تا دفاع. بعد از شکست سنگین مسعود تو جنگ دندانقان، دیگه چیزی از غزنوی‌ها باقی نمونده بود، بجز یه مشت شهر تو شرق ایران و غرب افغانستان. مهمترینشون غزنه بود، پایتخت افسانه‌ای محمود. ولی اون غزنه‌ای که روزی پر از قصر و کتاب و شمشیر بود، حالا بیشتر شبیه به سنگر آخرزمانی بود. شاههای غزنوی یکی یکی از راه می‌رسیدن، ولی هیچ کدوم نتونستن حتی سایه محمود بشن. یه جورایی مثل بچه‌هایی بودن که لباس پدر قهرمانشون رو پوشیدن، ولی تو تنشون لق میزنه. سلجوقیان مخصوصا بعد از پیروزی دندانقان شروع کردن به تثبیت قدرت. طغرالبی خودش رو به بغداد نزدیک کرد. از خلیفه عباسی لقب گرفت و گفت ما حافظین دین و خلافتیم. با این حرکت هم مشروعیت گرفت، هم ترس انداخت به دل همه. بعد از طغرل نوبتی به آلپرسلم بود و بعد ملکشاه رسید. هر کدوم قوی‌تر از قبلی. اونا دیگه نه تنها خراسان رو گرفتن، بلکه کل ایران رو زیر پرچم خودشون درآوردن. حتی تا قلب آناتولی هم پیش رفتن. نبرد معروف ملازگرد هم یکی از این نبردهاست. سلجوقیان شروع کردن به فشار آوردن روی باقی مونده‌های غزنوی. از غرب سیستان رو گرفتن، از شمال بلخ و مرو رو ورد دادن، از جنوب حتی هرات هم در تیررسشون بود. شاهان غزنوی یکی یکی می‌خواستن مقاومت کنن، ولی اغلب با خیانت‌های داخلی یا شکست سریع از پا در می‌آمدن. در واقع دیگه حتی مردم تمایلی به حمایت نداشتن. یه زمانی غزنوی منجی بودن، ولی حالا مالیات پشت مالیات، لشکرکشی بی‌نتیجه، فساد درباری. سلجوقیان هم وعده نظم می‌دادن، انتخاب سختی نبود. یه روزی سپاه سلجوقی با فرماندهی یکی از امرای قدرتمندش درست کشید سمت غزنه. دیگه بازی تعارف نبود. این بار می‌خواستن همون پایتخت رو بگیرن. شهری که محمود اونقدر دوستش داشت حالا شده بود هدف نهایی. شاه غزنوی اون زمان مودود ابن مسعود بود، نوه محمود، آدمی که سعی کرد یه تکونی بده، یه مقاومتی بکنه، حتی چند بار سلجوقی‌ها رو عقب زد. ولی اینجور مقاومت‌ها کوتاه بودن، چون دیوار از درون ترک برداشته بود. بالاخره روزی رسید که غزنه اون شهر طلایی هم سقوط کرد، نه با شکوهی که لایقش بود، بلکه با خاکریزی و آتش و غارت. حتی وقتی ارتش شکست می‌خورد، هنوز شاعرها بودن، هنوز کتابخونه‌ها باز بودن، هنوز توی مدارس فقه و ریاضی و نجوم تدریس می‌شد. این خاصیت تمدن‌های بزرگه، حتی وقتی شمشیرشون شکسته، قلمشون هنوز می‌نویسه. بعد از حمله سلجوقیان دیگه از زمان امپراتوری تبدیل شدن به یک حکومت محلی. شاهشون هنوز ادعای سلطنت میکرد، ولی واقعیت این بود که فقط یه تیکه کوچیک از شرق افغانستان رو داشت و هزار ترس واسه تا دشمن با پشتیبانی یکم مردم. ولی هنوز یه امیدی مونده بود، هنوز هند مونده بود. همانطور که گفتم، بعد از حمله سلجوقیان و سقوط پایتخت، غزنه دیگه قابل دفاع نبود. شاههای غزنوی مونده بودن با چند تا شهر و یه مشت وفادار. ولی در غرب سلجوقی‌ها تا قلب ایران رفته بودن. از شرق چه یه مسیر باز بود، از راه کوه و رود تا برسن به دشت‌های سبز پنجاب و اونجا لاهور انتظارشون رو می‌کشید. لاهور تو اون روزگار شهر کوچیکی بود ولی استراتژیک، یه جور پل بین ایران و هند. هم راه آب داشت، هم کشاورزی خوب، هم مردمش هنوز با غزنوی‌ها احساس قرابت می‌کردن، چون محمود بارها توی هند از اونجا گذشته بود. شاه غزنوی که دیگه اسمش هم زیاد مهم نبود، چون هر سال یه نفر عوض می‌شد. بالاخره با هزار مصیبت خودش رو رسوند اونجا، با یه لشکر خسته، خزانه خالی و قلبی پر از شکست. ولی توی لاهور هنوز هم یه کورسوی امید بود. حالا که تو خراسان همه چی از دست رفته بود، شاه غزنوی تصمیم گرفت لاهور رو مرکز جدید کنه. شهر رو گسترش دادن و دیوار کوچیکی ساختن، مالیات رو سبک‌تر کردن تا مردم دلگرم بشن. و ارتشی محلی از مسلمان‌های هند و مزدورهای افغان درست کردن. همزمان دوباره شاعر و فقیه و استاد جمع کردن. انگار یه نسخه ارزان‌تر از دربار غزنه رو ساختن، ولی خب نسخه اصلی یه چیز دیگه بود. توی هند همیشه جنگ بود، هزار تا شاهزاده، هزار تا دین، هزار تا قبیله. غزنوی‌ها حالا دیگه وسط این آشوب بودن. از شمال قبایل راجپوت می‌خواستن اونها رو بندازن بیرون، از غرب سلجوقیان هنوز تهدید بودن، از جنوب پادشاهی‌های هندو در کمین بودن. شاه غزنوی حالا نه پادشاه خراسان بود نه فاتح هند، فقط یه فرمانده تبعیدی بود که توی یه شهر مرزی سعی می‌کرد زنده بمونه. یکی از شاه‌های مهم دوره لاهور بهرامشاه بود، نوه مسعود، مردی زیرک، سیاستمدار و البته محتاط. بهرامشاه تونست بیشتر از 30 سال سلطنت کنه، بیشتر به خاطر سیاست‌های محتاطانه و ساختن روابط با دولت‌های اطراف و دوری از جنگ‌های مستحکم. او با خلافت عباسی رابطه خوبی داشت و حتی گاهی به عنوان نماینده خلافت تو هند شناخته می‌شد. مثلا یه بار یکی از سردارهای سابقش به اسم خسروملک علیهش قیام کرد. یه شورش داخلی که نشون میداد حتی تو لاهور هم امنیت کامل وجود نداره. در غرب افغانستان و شرق ایران یه دودمان تازه داشت جون می‌گرفت. غوریان. اینها از تبار قبایل کوهنشین بودن، ولی حالا تونسته بودن قدرت بگیرن. پایتختشون فیروزکوه بود. اینها مسلمان بودن، ولی از جنس مردم، نه از جنس دربار. رهبر قدرتمندشون علایالدین حسین جهانسوز، معروف بود به خشونت و قدرت. یه جور فاتح سرسخت. غوریا تصمیم گرفتن انتقام شکست‌های گذشته رو از غزنوی‌ها بگیرن. و هدفشون مشخص بود: لاهور. سال 1186 میلادی ارتش غوری به لاهور رسید. دروازه‌ها بسته شد.
مردم ترسیدن. شاه غزنوی اون زمان خسرو ملک آخرین پادشاه این سلسله بود. یه جنگ کوتاه اما شدید رخ داد، ولی مردم دیگه دل و دماغ نداشتن. فرمانده‌ها یا فرار کردن یا تسلیم شدن. خسرو ملک هم دستگیر شد و شهر تسخیر شد. اینجا بود که سلسله غزنویان بعد از بیش از 160 سال رسما پایان یافت. غزنویان از دل بردگی به پادشاهی رسیدن، از لبه کوه به قلب هند تاختن، امپراتوری ساختن، فرهنگ رو پخش کردن و بعدش با همون سرعتی که بالا رفتن پایین اومدن. آخرش قبل ساده توی لاهور برای کسی که روز خودش رو شاه جهان میدونست.